ملوس منتظر غذایی؟ بیا تا بریم. بیا بریم غذات بهت بدم. بودو برو پیش ظرفت دیگه. ظرفتو بردار بیار. صبر کن. بده من نگه دارم ظرفشو. ببینید چقدر همه جا سرسبز شده. خود تو نمال به من. اونو نگاه آرمین. اونو نگاه از اونجا. همه اینجا رو کندم. آره همه رو بردی. اینجا رو هم کندم. دیدی این از اون بغل چی میخواست؟ شت شت. سلام چطوری؟ اینو ببینید چه خبرها. امیدوارم که حالتون خوب باشه. امروز یک شنبه است، داریم میریم نون بخریم. گفتم بیام آقا الان توی یوتیوب پر شده از این ویدیویی که همه دارن راجع به مهاجرت معکوس حرف میزنن. منم قبلا یه ویدیو راجبش ساختم، ولی این بار قراره صحبت کنم در مورد این که آقا این مهاجرت معکوس مقصرش کیه؟ مختص ترکیه است فقط؟ چرا الان انقدر باب شده و همه دارن راجبش حرف میزنن؟ اگه که این موضوع برات جذابه بشین و تا آخر ویدیو رو تماشا کن. اگه لایک و سابسکرایب نکردی لایک و سابسکرایب کن. بزن بریم. کف این کوچه رو ببینید چه شکلیه. همش مثل این هم فاضلاب. فاضلاب که نیست چون بو نمیده اونجوری، مثل جوبه. ببینید کوچه رو همش این شکلیه. خب من اومدم یه جای خیلی قشنگ توی ازمیر، به خونه ما نزدیکه. این ور ساحله، این ورم که میبینید ویلا و خونه و رستوران هست. گفتم بیام اینجا هم باتون حرف بزنم، هم که اینجا رو بهتون نشون بدم چون خیلی جای قشنگ و باحالیه. اینجا رو بهتون نشون بدم. ببین اینجا همه رستوران. اینجا تابستون شبا خیلی شلوغ میشه. اینجا هم که چیزه اسکله است، ولی واسه اینایی که میان ماهیگیری میکنن. برم حالا اینجا رو هم بهتون نشون بدم. گربه رو ببینید تو رو خدا. ببینید چقدر قشنگه.
چند وقت که داشتم توی یوتیوب میچرخیدم دیدم که یه عالمه ویدیو ساخته شده در مورد مهاجرت معکوس، که اینکه چرا ایرانی‌ها همه دارن از ترکیه برمیگردن و اینا. منم چند ماه پیش تو تابستون یه ویدیو ساختم که کلا این قضیه رو بررسی کردم، همه چی توضیح دادم. لینکشو حالا میذارم برید ببینید. اونجا گفتم که خب بالاخره توی ترکیه درست اومدن راحته، اما موندن راحت نیست، اقامت‌ها سخت شده، دخل و خرج به هم نمیخوره، اجازه کار گرفتن راحت نیست. حتی گفتم الان در حال حاضر که اقامت دانشجویی راحت ترین نوع اقامت واسه ایرانیاست، ولی بازم واسه هر کسی این کار منطقی نیست و اونجا کامل توضیح دادم، برید ببینید. ولی چیزی که برای من جالب توجه بود این بود که الان مهاجرت معکوس صرفا راجع به ترکیه نیست. الان خیلی‌ها رو می‌بینید از کانادا دارن برمیگردن، از آلمان داره میره دبی طرف، از چه میدونم از فلان شهر اروپا داره میره فلان شهر اروپا. این قضیه کلا داره اتفاق میفته. حالا من گفتم که بیام نظر خودم رو بگم، شما هم بیان نظراتتون رو بگید، ببین واقعا موافقید، مخالفید، چی فکر میکنید و اینا. اصلا چرا داره این اتفاق میفته الان در حال حاضر؟ ببینید خب همه ماها میدونیم همه این قضايا که مهاجرت معکوس و اینجور داستانا اتفاق میفته برمیگرده به قضیه پولی، یعنی دخل و خرج. یعنی الان خیلی از آدما که باهاشون صحبت میکنی، یه کسایی که آدمای واقع بینن، حالا میان واقعیت رو میگن، به این نتیجه میرسن که تو فلان کشوری که بودن دخل و خرجشون به هم نمیخوره، نمیتونن از پس زندگیشون برمیان. حالا این قضیه چون مردم خیلی راحت میان وارد ترکیه میشن و اومدن به ترکیه راحته براشون، این قضیه رو جدی نمیگیر. واسه همینه که هنوزم وقتی حرف از ترکیه میشه خیلی هم میگن ترکیه هم شجاعه، در صورتی که همین ترکیه هر کسی نمیتونه توش بمونه، نمیتونه کار پیدا کنه، نمیتونه زندگیشو بچرخونه و برمیگرده. یه موضوع دیگه که برای من جلب توجه کرد توی این ویدیوها این بود که بعضیا میخوان از چاله در بیان خودشونو بندازن تو چاه و از این حرف میزنن که طرف مثلا از ترکیه پاشو بره دبی. ببینید شما همین یه دونه مقایسه خیلی معمولی هم بکنید، مثلا فرض کنید خرید خونه. همین چند سال پیش کسایی که توی دبی خونه خریده بودن هیچی دستشون رو نگرفت. چرا؟ و همه رو برگردون، نه صرفا فقط ایرانیا، به خاطر اینکه ملک خریدن توی دبی. شما همش دست حاکم دبی. خب واسه همینه که ریسک داره، در صورتی که شما این ریسک رو توی ترکیه ندارید. بعد دبی مثلا واسه کسی خوبه که طرف مثلا بیزینس داره، قدر از نظر مالی، یه مثلا جاییه که همه اونجا بیزینس میکنن، پول دارن، و واسه کسایی که میخوان یه بیان اونجا واسه برن اونجا واسه اقامتشون یه شرکت ثبت کنن و یه بیزینس نوپا را بندازن، واقعا نمیچرخه. آره طرف مثلا ایرانیه، بازاریه، پول داره، نه بیزینس داره، قدره، واسه این که بتونه دسترسی های بیشتری داشته باشه، مراوده های مالیش اوکی تر باشه، میره دبی شرکت میزنه که بتونه واسه کارش مثلا گسترش بده، پیشرفت بکنه، نه که بره دبی شرکت بزنه واسه اینکه تو دبی اقامت داشته باشه و بمونه. این قضیه رو به نظر من خیلی‌ها در مورد دبی نادیده میگیرن و به نظر من کاملا رفتن از ترکیه به دبی یه چیز کاملا اشتباهیه. این حرفو نمیزنم که بگم ترکیه جای خوبیه ها، ولی اینکه از ترکیه هم پاشی بری توی دبی مثلا به امید این که ترکیه مثلا دیگه اقتصادش خرابه و داغونه و نمیشه توش موند و اینا، پاشی بری دبی، اینجوری نیست که مثلا قضیه هم حل شده باشه و اینا. و در واقع به نظر من از چاله به چاه افتادنه. موضوع دیگه این که بعضیا شاکیان که
قوانین ترکیه دائم داره عوض میشه و ما نمیتونیم اینجا ثبات داشته باشیم و اینجور داستان. اول از همه بگم هدف من اینجا این نیست که بگم ترکیه خوبه یا ترکیه بده یا دبی خوبه یا بده. خب من فقط تجربه شخصی خودم رو میگم. خب به نظر منم خوبه که شما بیاین نظرتون رو بگی که شما چی فکر کنید، چقدر با من موافقید. ببینید وقتی که ما مهاجرت میکنیم خب دو بعد داره این قضیه. یه قضیهش اینه که شما چالش دارید با قوانین هر کشوری که وارد بشید، فرق نمیکنه ترکیه باشه، کانادا باشه یا الان دارید میبینید که آمریکا با اومدن ترامپ قضیهش داره متفاوت میشه واسه مهاجرا. آلمان همینجوری یه جوری درگیره. کانادا دارید میبینید هر سال داره قوانینش رو تغییر میده. یه سال میگه ایرانی‌ها میتونن توریستی وارد بشن، بیان اجازه کار بگیرن بمونن، یه سال میاد این قوانین رو برمی‌داره. یا اینکه مثلا اصلا فرض کنید همه اینا به کنار، کسایی که توی ایرانن همیشه چالش دلار رو دارن. خب پس این تغییر قوانین ربطی به ترکیه نداره. فقط ترکیه به خاطر اینکه شرایط موندن توش سخته، بعضیا نمیخوان اینو بپذیرن و فکر میکنن فقط این قضیه مخصوص ترکیه است. به نظر من اینجوری نیست. الان شرایط موندن تو همه کشورها سخت شده. یه قضیه دیگه هم هست که برمیگرده، شما وقتی مهاجرت میکنید برمیگرده به خود ما آدما، اینکه ما چه بک‌گراندی داریم، چه روحیه‌ای داریم، چه مهارتی داریم. خب به نظر من کسی که میتونه توی جایی مثل ایران آدم موفقی باشه به نسبه اون شرایط، میدونم ایران شرایط راحتی نداره، شرایط سختیه، یا کسی که میتونه بیاد توی ترکیه موفق باشه، توی کانادا هم بره موفق میشه، آمریکا هم بره موفق میشه. یعنی بودن توی کشوری مثل حالا کانادا و آمریکا، درسته شما راحت تر میتونی به اون هدف برسی، یعنی مسیر برات راحت تر، سریع تر میتونی برسی، ولی به این معنی نیست که مثلا شما مهارتی نداشته باشی بری تو کانادا موفق باشی چون نمیتونی تو ترکیه موفق باشی. به نظر من شما اگه اون مهارت رو داشته باشی به عنوان مهاجر، یا اینکه اصلا شما شخصی باشی که مال مهاجرت باشی، من همیشه توی ویدیوها حرفم اینه که شما اول با خودت رو راست باش، ببین که اصلا شما مال مهاجرت هستی یا نه، چه اشکالی داره. بعضیا نمیتونن، خیلی از آدما بودن، یعنی من همیشه اینو میگم جلوی ضرر رو از هر جا بگیریم منفعته. خیلی هستن که اصلا روحیه مهاجرت ندارن، نمیتونن مهاجرت کنن، براشون سخته. مثلا طرف چه میدونم توی ایران به پدر مادرش نزدیکه، به فامیلش نزدیکه، مثلا از اونا کمک میگیره، حالا چه کمکی حالا مالی، چه کمک‌های دیگه، مثلا مریض میشه 10 نفر آدم دور و برش جمع میشن. خب اینا رو تو نداری توی ترکیه یا حالا هر کشور دیگه. تازه ترکیه که این شرایط راحت‌تر، نزدیک به ایران، یه اتفاقی بیفته مثلا خانواده‌ات میتونن به سر بزنن یا میتونی راحت برگردی. ولی توی کشوری مثلا کانادا یا حالا چه میدونم آلمان یا حالا هر جای دیگه شما اینم نداری حتی. خب پس به نظر من این قضیه مهاجرت معکوس که داره اتفاق میفته فقط مال ایران نیست و من فکر میکنم قبلا چون سوشیال میدیا نبود، خب این قضیه هم بولد نبودش، یعنی اطلاع رسانی ها کمتر بود، زیاد مثلا آدما از این اتفاقا خبردار نمیشدن. خب الان سوشیال میدیا زیاده، مثلا یه ویدیویی من میسازم، یه ویدیویی 4 تا دیگه میسازن، بیشتر این قضیه به چشم میاد. پس بچه‌ها به نظر من یه دلیل اصلی مهاجرت معکوس که داره اتفاق میفته واقع بین نبودن ما آدما به مهاجرت و به کشوری که داریم بهش مهاجرت میکنیم و اینکه به نظر من همه چی برمیگرده به پول. یعنی شما بهترین کشور دنیا هم که بری آخرش باید بتونی دخل و خرج تو بسازی، یعنی باید بصرفه برات که تو اون کشور زندگی کنی. ترکیه هم که اصلا بحثش جداه. من یه ویدیو ساختم در مورد قضیه ترکیه، یعنی اقتصادش و تورمش و نسبت به ایران اصلا چه جوری و کشور دیگه، کامل مقایسه کردم، لینکشو میذارم، بعد اگه ندیدی برو این ویدیو رو ببین. ولی حرف من اینه که این قضیه‌ای که داره اتفاق میفته همش خوب نیست گردن ترکیه بیفته. یعنی به خاطر اینکه ما آدما بدون ویزا گرفتن میتونیم بیایم ترکیه، به این معنی نیست که بتونیم توی ترکیه هم راحت بمونیم و اینا. خب ترکیه هم قوانین خاص خودشو داره. بازم دارم میگم هدفم دفاع از ترکیه نیست. هنوزم حرف من اینه که شما اگه دانشجو میخوای، به عنوان دانشجو میخوای بیای، قطعاً جای بهتر از
ترکیه هست، یعنی اصلا ترکیه رو نذار تو گزینه‌هات به عنوان دانشجویی اومدن. اگه جوونی، مهارتی داری، مهارت فنی داری، میتونی واسه آلمان، کشورهایی که مثلا مهندس میخوان، یا مثلا الان آلمان نرس خیلی خوب میگیره، انگلیس نرس خیلی خوب میگیره. یعنی اصلا این قضیه هیچ معلومه. من قبلا راجبش همه رو توضیح دادم، حرفم هم از اول ویدیو هم گفتم، حرفم این نیست که بیام بگم ترکیه خوبه، ولی همه چی هم نباید بندازیم گردن اون کشوری که داریم میریم. مثلا طرف پا میشه میره کانادا، پول که درست نمیبره، یعنی نداره که ببره، خب مهارت آنچنانی هم نداره. تو کانادا بهش این فرصت رو داده که توی این تایم شما میتونی بیای توریستی بمونی، بعد یه کاری پیدا کنی، نسبت به مهارتت بمونی. خب طرف میره اونجا نمیتونه، مثلا مهارتی رو نداره که اون کار رو پیدا کنه، میره پناهنده میشه. انقدر میرن پناهنده میشن که همون یه فرصتی هم که اون کسایی که مهارت دارن میتونن برن توی این کشور نمیتونن برن انجامش بدن. میخوام بگم ما آدم هم خودمونم یه جورایی مقصریم، یعنی بدون هیچ آگاهی میایم یه کاری میکنیم یا واقعی نیستیم که داستان از چه قراره، میندازیم گردن اون کشور. ببینید این خونه ها رو، این خونه های این منطقه بالای 100 میلیون 150 میلیون لیره خونه هاش. خیلی خونه های خفنی، کلا خیلی منطقه لوکس و شیکیه. آره داشتم اینو میگفتم که حالا این مهاجرت معکوس داستانش از این قراره. من نمیدونم بعضیا چرا نمیان واقعیت رو بگن یا نمیپذیرن که خودشون هم اشتباه کردن. مثلا الان به من خیلی زیاد میگن که ما دیگه نمیتونیم ایران بمونیم و نظر تو چیه بیایم و فلان اینا. من اولین چیزی که میگم تا اونجایی که میتونی تو کشور خودت یعنی ایران بمون، اون مهارت رو کسب کن، بیا، چرا که نیای، ولی با مهارت بیا. مثلا خودم رو دارم میگم، من اگه که مثلا یه سری چیزا بلد بودم خیلی زودتر ممکن بود توی مثلا پیشرفت کنم، مثلا شاید زودتر اصلا اجازه کار گرفته بودم. خب اگه بخوام یه جمع‌بندی کلی کنم، به نظرم مهاجرت معکوس اصلا هم بد نیست، خیلی هم خوبه. جایی که تو نمیتونی دووم بیاری یا داره آسیب میزنه به زندگیت، به روحیت، حتما باید برگردی. برگشتن اصلا پایان راه نیست، ولی خب خوبه که جا بیفته برای ما آدما که کاری که میخوایم بکنیم قبلش تحقیق بکنیم. ترکیه هم شرایطش خوب نیست واقعا از نظر اقتصادی و اقامتی، مخصوصا توی شهری مثل استانبول. من ویدیوها رو که میبینم خب همیشه پیگیری میکنم دیگه. کسایی که توی استانبول زندگی میکنن واقعا شرایطشون انگار سخت‌تر از ماهایی که داریم تو ازمیر زندگی میکنیم. از نظر قوانینی دارم میگم، درسته قوانین کلی اجرا میشه ولی خب یه سری تبصره‌ها داره که شهر به شهر متفاوته. امیدوارم از ویدیو خوشت اومده باشه. حتما نظرتو بنویس، حتما به من بگو که تو چی فکر میکنی. امیدوارم که شرایط برای همه مهاجرا راحت تر بشه. متاسفانه روز به روز داره سخت‌تر میشه. مهمم نیست که کدوم کشور باشه، چون شرایط مالی و اقتصادی کلا داره به هم میریزه. همه جا حرف از اینه که گرونیه. ترکیه همینو داره میگه، کانادا همینه، کسایی که فرانسه زندگی میکنن همینه، آلمان همینه و این قضیه روز به روز داره سخت و سخت‌تر میشه. امیدوارم که ویدیو برات مفید بوده باشه. مرسی که تا آخر ویدیو اومدی. تو ویدیوی بعد میبینمت. شاد باشی و خدا نگهدار.